این تورنمنت از سوی فدراسیون والیبال با همکاری امید المپیک ولایت دایکنډي به منظور شناسایی استعدادهای برتر و تشکیل تیم منتخب والیبال این ولایت برگزار گردیده بود. مسئولین در امید المپیک دایکنډي میگویند هدف از راه اندازی این مسابقات رشد ورزش والیبال در میان جوانان و فراهم سازی زمینه برای معرفی چهره‌های مستعد در سطح ولایتی و ملی میباشد. از برگزاری تورنمنت اول خو یک دوستان ما آمده بود از فدراسیون والیبال کابل، یک سمینار هم داشتن. در پلی سمینار هم استعدادیابی و انتخاب تیم منتخب ولایت دایکنډي داشت. به گفته ایشان در این رقابت‌ها 8 تیم از نقاط مختلف دایکنډي حضور داشتند که در پایان تیم اتحاد شهرستان با غلبه بر تیم مرکز الف عنوان قهرمانی این تورنمنت را از آن خود کرد. این از طرف فدراسیون والیبال با همکاری تربیت بدنی برگزار شده بود که در این تورنمنت 8 تیم اشتراک کرده بود، از ولسوالی‌های مختلف اشتراک کرده بود و امروز شاهد پایانیش بودیم که قهرمان تیم اتحاد شهرستان و نایب قهرمان تیم الف مرکز از آن خود. با این حال شمار از ورزشکاران و مربیان این ولایت برگزاری این گونه رقابت‌ها را گامی مؤثر در راستای ترویج فرهنگ ورزش و انگیزه بخشی به نسل جوان می‌دانند. دا بسیار مؤثر برای ورزشکارا، برای والیبالیستا، فوتبالیستا است. تشکر می‌کنیم از آمریت تربیت بدنی که واقعا همچون والیبالا را فراهم کنه. واقعا برای رشد جوانان خیلی یک انگیزه خوب داره. تورنمنت ها بسیار برای رشد و علاقمندی جوانان بسیار خوب هستند. همچنان که ما در این تورنمنت از ولسوالی های مثل خدیر، پاتو، از شهرستان، از خودی مرکز چندین ولسوالی در این مسابقات اشتراک کردند و تحت نام جام ولسوالی ها بودند. بسیار مردم و ورزشکارا بسیار استقبال کردند. قابل ذکر است که وحید از تیم ولسوالی خدیر و سمی الله از تیم مرکز الف به عنوان بهترین بازیکن و بهترین شوتر این مسابقات شناخته شدند.